خیلی خوشمزه، جاتون خالی. اوه شدم بینم هم ماشالله ماشالله بهش بگیر. مادت نمیگیشی کوشکی وکیلا با موشک بخیلافا وارد شدی. خوش آمدی. کوشکی وکیلا خانم نمی‌دهی کسی؟ باید گلو بزن. تو بزن. من ندارم بزن. اصلا میام پوشک بکیرم. نیم پارک بکیرم میام پوشک بکیرم. پوشک پوشک دورسا. سالن ورزشی نه سالن پوشکی. پوشکی معنی میده ولی پوشک وکی. پوشک بارونی. پوشک میباره. مرگ چه ار میکنی به اولاغ. داغ بود. بده لطفا ما لایک و سابسکرایب کنید و نظر نه اون نه دارم حرف میزنم. برو لطفا ما لایک و سابسکرایب کنید و نظرتون رو در مورد ما بنویسید و کامنت کنید و بگید که دفعه بعد کدوم و چی درست کنید و بگید دفعه بعد چقدر سوختگی درست کنید. تولدش هم بگیم مبارک. لطفا ما لایک و سابسکرایب کنید و نظر مثبتتون در مورد ما تو کامنت ها بنویسید و این دفعه بعد کجا بریم چی درست کنیم. یاد نره لایک کنید. و دفعه بعدی هم برای ایشون کادو بیاریم. کادوهای خوب بازی بیاریم. بازی فکری. تو بازی کنی. بیا آبش کثیفه. نه تمیزه. لجنی میبینی خاله کن مرغابی بیبه خب برس تو شما خیلی اومد یک کم توی هم شادی کن دیگه. یه فرو جانه خیلی میکنی؟ چی پاشده که دیرمون خوبه تو بخور بگم مختاری ناهی ایشون چی کار میکنی؟ ایشون دورسا خانوم هستن. بگید ایشون بده من خانوم هستن. بده من ولش کن. میزدم و لولم شیره که تو فکر اینجوری میگیرم. حال خوشی دارم پیکم و کولم. چرا تو خوندی؟ نگینه مرده. نه دست بردار میزدم و لولو. اگه تو بزرگتری شون آشپز بزرگ و خیلی ماهر هستن. دورسا خانوم یک پیتزای خوشمزه درست کردن ولی این دیگه نسوخته. این دیگه میزدم و لولم. گوجه فرنگی تون کچابه تو این همش تونده. چیکار کنم اوه یس بچه باید حمله کنی. این باشه برای من. اوه این رو نگاه. بده من. خب دوغه دیگه.
دستو بردار. حالا همونو بخور. نه خب مال خودمه. خودم نصف کردم. عالی. عالی عالی. خیلی خوشمزه. جاتون خالی. تو کامنت ها بهمون بگین که شما هم رو آتیش هم اینجوری پیزاتون یا یه مدل دیگه بهمون حتما بگین ها. یادتون نشه. سابسکرایب. لطفا ما لایک و سابسکرایب کنید و نظر مثبتتون در مورد ما تو کامنت ها بگید. من نصف کردم و من من چه فرقی میره؟ خیلی بخور. نه که خواهم بد میشه. نمیشه. آره بد میشه. ماندن. بیا بخور خاله ولش. خوبه. اونو بده؟ نه البته بدش. عالی عالی. حالا شما نمیخوری مگه؟ پنگو. هواپیما وارد میشه.